خیلی خوش اومدید به خونه من. اولین بار دارم از این میکروفون استفاده میکنم. یه ذره ذوق دارم، راستشو بخواید فکر میکنم این میکروفون خرابه، ولی الان اینقدر خوشحالم که چرا فکر میکردم خرابه، چون اون بیلبیلکی که میزدم به گوشی و در نمی آوردم موقعی که میخواستم چک کنم صدا رو، میذاشتم داخلش میمون و صدا نمیومد و 2 ماه بود این میکروفون تو کشو بود و من فکر میکردم خرابه. خب من اول یه دور خونه رو، یعنی قسمت حال رو اول بهتون نشون میدم که چه شکلی بود. وارد خونه که میشدیم این ویو خونه بود، دیوارا کاغذ دیواری بود، کف خونه پارکت بود، همین پارکت بود ولی دیوارا کاغذ دیواری بود. وارد خونه شدم اولین فکری که به ذهنم زد این بود که کاغذ دیواری رو بخوام عوض کنم و خیلی راضیم از این تصمیمم. ولی یه چیزی که میخوام بگم اینه که وقتی وارد خونه شدم عاشق این خونه شدم. چرا؟ خب این دومین خونه که ما گرفتیم و خونه اولمون توی رش بود و قرار بود مثلا من اونجا رو درست کنم. حالا میذارم اونم براتون که ببینید چه شکلی بود. اون خونه بزرگتر از اینجا بود. وارد خونه که میشدی یه حال بود. آشپزخونه‌اش اصلا خوب نبود. دستشوی حمومش رو خب خودمون درست کردیم. اونجا چون پیش خرید کرده بودیم دستشوی حمومش و اینا رو خودمون درست کردیم و کلا داخلش رو خودمون طراحی کردیم و درست کردیم. خب اتاق خواباش خیلی خوب بود. 3 تا اتاق خواب داشت و یه بالکن خیلی بزرگ که پوینت مثبت اون خونمون بود. راستش اونجا نتونستیم بمونیم رش و مجبور شدیم که نقل مکان کنیم به بندر انزلی. ولی میگم وقتی که وارد این خونه شدم عاشق شدم و اولین و آخرین خونه بود که دیدم، یعنی هیچ خونه دیگه ای اصلا نرفتم ببینم راستش، چون من حتما خونه 3 خوابه میخواستم و با بودجه ما فقط این خونه میخورد. ویو دریا، چی میخواستم من از اینجا؟ بعد ساخت عالی، آشپزخونهش بزرگ بود. اون خونه آشپزخونه خیلی کوچیکی داشت، اصلا گرفته بود. نور خونه خیلی خوب بود خونه رشتمون، ولی اینجا آشپزخونه خیلی بزرگ داشت و برای یه خانم چی مهمتر از این که آشپزخونه خیلی بزرگی داشته باشه. حدودا ما الان 3 سال اینجاییم و 1 ساله که کامل شده، 1 سال کمتر، حدوداً 8 ماه که کامل شده. الان نمیدونم که تور کامل خونه رو بذارم یا فقط حال و آشپزخونه و پذیرایی، و اگه طولانی شد 2 قسمتش میکنم که اتاقا جدا باشه و حال پذیرایی جدا، چون قراره توی این ویدیو بهتون بگم که چیا رو خودم درست کردم و چطوری طراحی کردم و همین رو توضیح بدم. اینجا ورودی خونه است، اینجا که بهتون خوش آمد گفته اومدید داخل. ورودی خونه است که اینجا رو من یه آینه قدی دادم، هر وقت میخوام برم بیرون و اینا اینجا خودمو چک میکنم بس میرم بیرون. اینجا شوفاژه، این خیلی قشنگ میشه که یه رو شوفاژی بدم ولی فعلا درست نکردم براش. یکی از دلایلم اینه که این بالا چون آیفون و چراغ و اینا هست، میگم خب زیاد نمیتونم بالاشو چیزی بذارم رو شوفاژی، الان همینطوری شاید بمونه، نمیدونم، تصمیم خاصی نگرفتم ولی دوست دارم حالا یه رو شوفاژی ساده اینجا بدم. خب میرسیم به ورودی که اینجا من یه دونه فرش گرد دادم و این عزیز دل که خودم درستش کردم و خیلی کار سختی بود راستش، دوختن این درست کردنش کلا سخت بود. خب چرا؟ یه پرده بود که من برای اتاق کار اون خونمون درست کرده بودم. دیگه اومدیم این خونه زده بودم به اتاق خوابمون و زیاد راضی نبودم راستش، اما اتاقمو قشنگ نکرده بود. نخاشو کلا شکافتم پرده رو و نخاشو استفاده کردم برای این پاف. اون دیگه فقط زمان برد و به سختی دوختمش اینو، چون که خیلی کلوخ شده بود و با چرخ راست دوز صنعتی هم نمیدوختش، ولی بالاخره تونستم. خیلی دوستش دارم چون همش کار دست خودمه، خیلی واقعا اینو دوستش دارم. بعد میایم این قسمت، اونجا ورودی بود، میایم اینجا که یه مبل گذاشتم و این ساعت هم طرحش رو توی اینستاگرام میدم و خیلی گرون بود. یادم اون موقع 3-4 سال پیش که من اینو میخواستم درست کنم 24 میلیون بود که من دادم به نجار و برام درست کرد. فکر کنم اون موقع برای من 800 در اومد این ساعته. رنگ آبی که به اینجا داده، چون همه چی تقریبا قهوه‌ای و رنگ چوبه، مثلا این رنگ آبی که اومده توی خونه خیلی قشنگش کرده. من مبل قبلیامو خیلی دوست داشتم،
حالا اگه عکساشون رو پیدا کنم براتون میذارم، ولی امید زیاد راضی نبود، اونا برای جایزه بود دیگه، اونا رو فروختیم. با اینکه اصلا راضی نبودم بفروشیم ولی جا گرفته بود مجبور شدیم بفروشیم و این مبلا رو اومدیم توی این خونه آوردیم. سوسنیارم خودم درست کردم با روش نیدل پانچ، یعنی یه سوزنایی هست، به این سوزنا نیدل پانچ میگن. و میایم این قسمت هال که شلف، ببینید اینجا ستونه، این شلف رو اینجا دادم، داخل شلفم که همونطور که میبینید اینا رو گذاشتم و اینا. شلفش حصیریه و با هزینه خیلی کم ما خونه رو درست کردیم، هزینه خیلی زیادی نذاشتیم، چون من ترجیح همین بود که همه چی رو خودم درست کنم و همون چیزی که میخوام بشه. گل قشنگ من گذاشتم، این گل قبلا تو اتاق خوابم بود، بعد دیدم خیلی اصلا این گل قبلا اینقدر بود یا بزرگ شده اینقدر بود، با ماشین خودمون آوردیم ولی الان دیگه می تو ماشین جا نمیشم قد من شده. این توی اتاق خوابم بود دیگه، خیلی گیر میکرد بهمون، اینطوری می‌خواستیم رد بشیم چون نور اتاق خوابم خیلی خوبه، اونجا گذاشته بودیم دیگه. بعد آوردیم تو هال، دیدیم اینجا خدا رو شکر فعلا که مشکلی براش پیش نیومده، فقط یکم کج شده این و خاکشو پر کنیم. اینجا دریا داریم، ویو خونه ما که اصلا بی‌نظیره دیگه. البته من معمولا پرده رو میذارم کنار چون همونطور که میبینی روبرو هیچ دیدی نداره، ولی الان دیگه چون خواستم تو خونه بگیرم پرده رو اینوری گذاشتم. اون چیزی که توی دوربین دیده میشه خیلی واضح نیست، یعنی تو خونه قشنگ دیده دریا هستش. وقتی پرده کنار، مثلا من تو آشپزخونه نشستم وایسادم دارم کار میکنم، دریا رو میبینم. اینجا هم که بازم یه مبل 3 نفره گذاشتیم و این کوسنیا رو گذاشتم. کوسنیا میگم که کار خودمه، یه دونه از نزدیکم نشونتون بدم. و میایم این قسمت که گل چی میگم به اینا، نمیدونم اسم اینا چیه، یادم رفته. این پافم که خودم درست کردم، داخلش دوشکای نمونه‌ای که میارن توی مغازه میذارن از اوناست. یه مثلا میخوان نشون بدن که توی دوشک چه جنسیه یا توی مبل چه جنسیه، یه تیکه میان نمونه میذارن. من از اون نمونهش انقدی بود که برداشتم و این رویه رو دوختم و این کوسنیا رو دوختم براش، که این قسمت خونم اینطوری دیزاین کردم و با این میز عسلی که اینجا گذاشتم. نوبتی هم باشه نوبت کانون خونه. اینجا قسمت کانون خونه است، یعنی جایی که وارد میشی بیشتر از همه اینجا به چشت میاد. این قسمت که به چش بیننده میاد و خیلی جذبش میکنه. من قبل از اینکه وارد این خونه بشم، برای اون خونمون، چون اونم یه دیوار بلندش ولی از این یکم کوتاه‌تر بود، برای قسمت دیوار تیویش این همینو طراحی کرده بودم. و وقتی که اومدم این خونه دیدم این خونم یه همچین دیواری داره، ولی اینجا چون کلا کاغذ دیواری بود، بعد کاغذ دیواری رو میکندیم و اینا، همه اینا رو انجام میدادیم. امید یکم مخالف بود با این موضوع، ولی من خیلی مصمم بودم و اصلا با کاغذ دیواری های ته‌دار و گلدار اینا کنار نمیام و ترجیح دادم که حداقل پشت تلویزیون یه چیز خاص باشه، که اینا رو دادم. اینجا کلا کمده، اون 2 شلف دادم و این شلف رو وقتی داشتم میدادم خیلیا فکر میکردن که این شلف رو بعد بالا بدن، ولی من گفتم نه من پایین میخوام. گفتن شلف پایین نمیدن، گفتم من میدونم کجا باید بدم، شما کاری نداشته باشید، که این شلف رو پایین دادم و دوست داشتم که یه تابلو بزرگ روی شلف باشه. کمد نجارمون کارش راستشو بخواید اصلا خوب نبود اصلا، یعنی فکر کنم خیلی تازه کار بود اصلا. اینجا کلا کفشا رو گذاشتم تو این کمد گوشه‌ایمون و عالی شده. مثلا اینجا بوت و کفش و اینا، یعنی هیچ دیدی هم نداره. بعد این قسمت اونجا کمد نیست چون ستونه. این قسمت این وسایل کارمه که کلا نخو چیزای خورده ریز دیگه میذاریم معمولا اینجا اینطوری. توی اول اینو ببندیم بعد اینو. توی اینم که بازم خورده ریز و کفش و ایناست. فقط می‌خواستم بگم بهتون که اینجا کمده. حالا میایم این قسمت کامل توضیح بدم که اینجاها رو چیا رو خودم درست کردم. اینو که خب خریدم، این مجسمه است، این دوتا رو خودم درست کردم. راستش این تلک خورده، تهش یه جا دیدم و با خمیر
و میله فلزی و چوب پایش چوبه درست کردم، این افتاد پایین شکست و ترک خورد. این چراغ عزیز، این چراغم خودم درست کردم با خمیر که خیلی دوستش دارم. این تراشم از پینترست درآوردم و درست کردم، خیلی بامزه است، دوستش دارم. اصلا به اینجا اومده، رنگش، همه چیش. تابلوها رو خودم کشیدم، تابلوهای اینجا رو، و اینا هم که دیگه معلومه دیگه خریدم، گلدون و اون گلدون و اینا رو خریدم و جاشمیارم دادم برام خراطی درست کردن. اون موقع یادم این جاشمیا رو 50 تومن برای من درست کرد، دوتاشو، و الان هم حتی بدم فکر کنم دیگه بیشتر از 100-150 نشه. کلا اگه چیز این شکلی میخواید، مثلا حالت خراطی شده و اینا، به نظر من آمادش خیلی گرونه. میتونید خودتون طرح و اصلا خراطی پیدا کنید و اون طرحی که دوست دارید بدید خراطی براتون درست کنه. و اصلا خود خراطی که برید کلی طرح داره و مدل داره، میتونید همونجا هم انتخاب کنید. من میگم همونجا اینو انتخاب کردم. این قسمت میریم مورد علاقه ترین قسمت خونه من. تابلوها رو که بودم خودم کشیدم. همین طرح رو راستش از خودم نکشیدم، ما پینترست کمک گرفتم و کشیدم. اینا رو کشیدم، این عکس چهره و اینا رو، بعد اینا رو خریدم. و موقعی که داشتم اینا رو می‌خریدم اصلا حواسم نبود که من تابلو کشیده بودم، چون این تابلوها رو خونه قبلیمون کشیده بودم. و بعد اینکه آوردم دیدم چقدر با هم دیگه مچ شدن اینا. این گلدون و اینا رو، وسایل مجسمه و اینا رو همه رو از لاله‌جین خریدم، همدان، که هم قیمتش خوب بود هم کلی خرید کردم دیگه. کلی خرید کردم اون موقع، خب البته چند سال پیش بود الان نمیدونم، ولی واقعا قیمتش خوب بود. کل این خریدم مثلا شد 1 تومن. این آینه که من طرحشو از پینترست درآوردم، این یه ظرف پلاستیکی معمولیه که اینجاشو برش دادم و یه آینه گرد گذاشتم داخلش، اینو رنگ کردم. اینو آموزشو گذاشته بودم، استا گذاشته بودم. و این جاشمیه رو خودم درست کردم و جاودی و همینطور. این گلدون زیبا که اینجا گذاشتم، این گلدونم خیلی دوستش دارم. اینم راستش جای قرآنه. اینجا گذاشتم. یک کتاب قهوه‌ای خوشگل می‌خواستم ولی پیدا نمی‌کردم دیگه، گفتم بذار جای قرآن رو بذارم. و این پافای خوشگلم، پافای این خب بذار درباره این پافا بگم. خیلی ها نمیدونن که من این پاپا رو خودم درست کردم، ولی خودم درست کردم. و اون موقع چون خیلی فعالیت نداشتم توی این اینستاگرام، یه مدت بود فعالیت اصلا نمی‌کردم، چون همش داشتم کارهای خونه رو می‌کردم، اینقدر فکرم مشغول بود اصلا نمیتونستم به این اینستاگرامم برسم، فعالیت هم نمی‌کردم. خیلی خبر ندارن که من اینا رو خودم درست کردم. اینم بازم طرحشو از پینترست درآوردم، یه دونه عکس درآوردم و تصمیم گرفتم که خودم درستش کنم. حالا اگه خواستید بهم بگید که من بهتون بگم چطوری درستش کردم، ولی کلی بخوام بگم پایش لوله پولیکاه و روشم که بهترین ابر رو دادم. لوله پولیکا هم ابر دادم، ولی ابر جنس خیلی معمولی تر. پارچش هم که خز تدیه و خز تدیه لباسیه، خز تدیه مبلی نیستش. ولی خب اگه مبلی بود اون موقع که من داشتم میدوختم اینا رو، خز تدیه مبلی راستش زیاد نبود، یعنی نتونستم پیدا کنم اون موقع و مجبور شدم که چیز بدم، لباسی بدم. بریم حالا آشپزخونه. حالا آشپزخونه رو میخوام بهتون نشون بدم. اول یه دونه قبلش رو بهتون نشون میدم. قبلش این بود که میبینید، و آشپزخونه من اصلا هیچ کابینتی نداشت همونطور که میبینید و سفید MDF معمولی بود و این جزیره وسطم نداشت. وقتی که من وارد این خونه شدم، اولین چیزی که خیلی به چشم اومد، اولا که این ساخت خوبش بود، بعدش آشپزخونهش بود که میگم اون خونمون چون آشپزخونهش خیلی کوچیک بود، من عاشق اینجا شدم و تصورش کردم همون لحظه که من اگه این خونه رو درست کنم چطوری میشه، من اگه این آشپزخونه رو طراحی کنم قراره چطوری بشه. و خیلی راضیم واقعا از انتخابم، از کلا انتخاب همه چی. راستش من می‌خواستم مشکی و رنگ چوب باشه طرح کابینتم، ولی خب امید مشکی دوست نداشت و باید یه جایی با هم به تفاهم میرسیدیم، چون کلش انتخاب من بود کل این خونه دیگه. گفتم بذار این انتخاب امید باشه و کابینت‌ها رو سفیدم نیست، سفید صدفیه. کابینتاش خیلی کم بود، اصلا جای ماشین ظرفشویی نداشت و خب این وسط خیلی خالی بود. این وسط اصلا جزیره احتیاج داشت. جای یخچال یادم اینجا بود
دختر همون تصمیم گرفتیم که کلا کابینتاش رو تغییر بدیم و خودمون درست کنیم و واقعا راضیم از انتخابم و عاشق این شلفا هم که اینجا دادم. شلفا رو خیلی دوست دارم. وقتی که اومدیم این خونه دیدم اینجا یه جای وسیع داره، گفتم اینجا رو هود میدم و گاز میدم و این دو طرف رو حتما شلف میدم. آشپزخونه خیلی قشنگ میکنه. حالا اگه آدم وسایلش زیاد نباشه یا آشپزخونه مخفی هم داشته باشه خیلی خوب میشه که کلا شلف باشه و بالا خالی باشه، خیلی دلبازتر میشه. ولی دیگه همینم خوبه، من راضیم، خیلی خوبه. حالا کلی بهتون نشون میدم اینجا رو چه شکلیه. این وسط رو 3 تا کشو دادم، خیلی دسترسی به قاشق و ادویه و اینا. اینجا که کلا قاشقه و اینجا ادویه و اینا و پایینم حبوباته. که این سمت هم بازم یه 3 کشو دادم بازم قاشق و اینا برای مثلا مهمون و اینا. اینجا وسایل پلاستیک و ایناست. اینجا هم کلا پارچه و زیرانداز و دمکنی و اینا. الان بریم قسمت ناهارخوری و پشت ناهارخوری. یکی از قسمت‌های مورد علاقه من بازم این قسمته. بخوام یه توضیح کلی بهتون بدم. یه میز 8 نفره اینجا گذاشتیم که طولش بیشتر از میز 8 نفره معمولیه چون دادیم ساختن و این میزو من خیلی دوست دارم. این میزم بازم طرحش از پینترست تر بردم و دادم برام ساختن. این میز کلا هم از چوبه، فقط نجارمون خوب نبود، چوبش خوب بود. این زیرش 2 لایه چوبه، پایه ها هم کلا چوبه و به این طرح جناقی میگن که من خیلی این طرح رو دوست دارم. اگه تو رو دیده باشید، حالا لینکش رو اینجا میذارم تو دیسکریپشنم، لینکش رو بازم میذارم. توی اتاق کارم بود قبلا و من الان آوردم پشت میز ناهارخوری گذاشتم و خیلی راضیم از این تصمیمم چون کل وسیله های آشپزخونه اون چیزای حالت پنتری روم شده برای من. اینجا پنتری ما چی میشه؟ پنتری کلازته. همه چی، هر چیزی که میخریم برای خونه، مثلا دستمال و حبوبات اضافه و پلاستیک های اضافه و کلا هر چیزی که برای قسمت آشپزخونه و اینا میشه، یا شیشه های ترشی و مربا، اینا رو همه رو اینجا میذارم و واقعا خوب شده. میرسیم به این قسمت، بومریس عزیزم که اینم خودم درست کردم. یه مدت خیلی مد شده بود راستش، خیلی میدیدم یعنی توی اکسپلورم و اینا که این بومریس ها رو و عاشق شدم. راستش قیمت نکردم مثلا که ببینم بیرون چنده، ولی چون خودم فکر کردم که میتونم درست کنم خودم درست کردم و کار خیلی سختی بود راستش. من هیچ تجربه‌ای نداشتم و خودم خیلی خودآموز این کارو کردم و خیلی سخت بود. مثلا اینکه این بندا رو مثلا نمیدونستم چقدری باید بگیرم، بافته بشه چقدر میاد بالا. هر کدوم 5 متری گرفتم و تو خونه قبلیمونم درست کردم تو رشت، از این ور اتاق تا اون ور اتاق شده بود نخ، کلا میبافتم. خیلی سخت بود رد کردن این همه بند و اینا. یکم سخت بود ولی شدنی بود. خب یکم طول کشید ولی تونستم. قسمت دایره‌ای، چون قسمت دایره‌ای وسطش فقط 2 روز طول کشید. یک روزم کلا نخ بریدنش طول کشید، یه روز نخ وصل کردنش طول کشید. یعنی اینطوری بود کلا، خیلی زمان زیادی بود ولی خیلی راضیم از تصمیمم که اینجا بومریس دادم. و رنگش هم این بندارم، یعنی پایینشو کلا با رنگ غذا رنگ کردم و تشت آب داغ پر کردم وسط حال. یک بار مصرف انداختم و اینو همه این کارا رو راستش تنهایی کردم و واقعا سخت بود. اینو بردم تو تشت آب داغ و نمیتونستم تا بالا بیارم چون که خب ببینید که موجیه و نمیشد من کامل اینو بذارم تو تشت. قسمتایی که رنگ نگرفته بودا کامل اول گذاشتم، یه 5 دقیقه مون تو اون، بعد پهنش کردم رو خود همین سفره های یک بار مصرف و با قلموی حالت فرچه‌ای اون قسمت هایی که رنگ نگرفته بود بالاشو با اون هی میزدم تو آب خیلی غلیظ، اینطوری با براش بالاشو، قسمت های بالاشو رنگ کردم. اصلا اینم خیلی به خونم راستش جلوه داده، خیلی دوستش دارم. صحبتی هم بکنم در مورد لوسترم که این لوستر رو اینستا انتخاب کردم و بازم برای اینم خیلی صبر کردم راستش بخوای. یه سال و نیمی صبر کردم تا بتونم بخرمش، ولی بالاخره خریدم. من دوست داشتم مثلا برای بالای میز ناهارخوری فرق کنه برای تو حال، ولی چون اینو برای خونه رشتمون، اون موقع خونه رشتمون بودیم، من اینو خریدم. 2 تا جای لوستر داشت تو حالش. اینجا چون یه دونه داشت دیگه همینو دادیم بالای میز ناهارخوری. دوست داشتم مثلا بالای میز ناهارخوری یه چیز کشیده باشه، ولی حالا دیگه اینجا خریده بودیم دیگه نمی‌شد کارش بکنیم.
میایم این قسمت خونه، اینجا شوفاژ زیریم و اینجا یه دونه رو شوفاژی دادیم. میگم بازم کار نجارم اصلا راضی نبودم و اصلا تمیز در نیاورده کار رو، ولی بازم از هیچی بهتره و خودم ترجیح دادم که مشکی و رنگ چوب باشه و اینجا رو این آینه رو دادم، آینه دفرمه و این چراغ رومیزی هم خودم درستش کردم. اینم بازم ترش از پینترست درآورده بودم یادمه و خیلی دوستش داشتم و وقتی ترش رو درآوردم تصور کردم که داخلش رو چی بدم که این هم وایسه هم بتونم سیمو رد کنم و اینا و درستش کردم. بازم داخل اینم لوله پولیکاست ولی روش داره بازم درست کردن این یکم سخته و تنهایی خیلی سخت بود چون هم بعد خمیر رو دورش میگرفتم هم پایینش صافایی نمیستاد، خیلی سخت بود ولی شدنی بود دیگه. یه درستش کردم و اینم خیلی دوستش دارم. حالا به برق نزدم، روشنش نکردم که ببینید. و این ساعت رو گذاشتم اینجا که من وقتی دارم آشپزخونه کار میکنم میتونم ساعت رو ببینم. این بود از تور خونه. من فکر کنم اینجا تور خونمون رو تموم کنم و تور اتاقا رو توی قسمت بعدی بگیرم چون که فکر کنم خیلی طولانی شد. حالا تور حالا شما داشته باشید، حالا آشپزخونه و اینا رو، و تور اتاقا توی قسمت‌های بعدی حتما براتون میذارم. خیلی دوستتون دارم. ممنون که لایک میکنید، کامنت میذارید برام و نظراتتون رو بهم میگید. میدونید که با لایک کردن خیلی کمک بزرگی میکنید به کانال من. ممنون که تا این لحظه داشتید ویدیوی من رو نگاه میکردید. اگه سوالی چیزی داشتید بپرسید و اگه نظری داشتید حتما بهم بگید. خوشحال میشم بخونم کامنتاتون رو. خداحافظ.